زی فیلدی سیلون از 5 سال کار کردم دیگه کار از مزیت بله هیر کلر اوفیشال زیاد است. این مونومیز اینجا رمده یعنی خود از نجور کرده دیزاین چیه؟ دافیز انشالله میلاومش نیکست تایم. دافیز روز است دیگه بخیر. اول عید امید مونم که تمام شما را عید مبارک. در منزل خود دیگه تازه رسیده بخیر تاکی دیگه اینال بوری درون بس کچم کب مگی جای دوستا خالی. السلام علیکم. امید مونم که تمام شما جور هستین. امیت دیگه روزا ختم شد بخیر. تمام شما را دیگه قبول باشه. نمازایشم، روزایشم، زیارتایشم، تمام چیزی دیگه. امیت دیگه امروز است دیگه بخیر اول عید. امید مونم که تمام شما را عید مبارک. و امیت دیگه رایی دیگه اول سیلون بخیر. سیلون رایی دیگه لمدار بایی مویخ شیر کردنیه و موری دیگه طرفی سیلون اول. امید مونم که ویدیو خوشم باید لایک شیر لازمی کنین. اگر دیگه میخواین که هرچی لایک شد کامنت شد ما خیال نم دیگه مو سمجھو ایدی از ماست دیگه. از طرف از مم دیگه تمام دوستا را عید مبارک دیگه. علی موری طرف سیلون. ویلکم تو مای بلاگ دیگه. چی اول لمدار بایی کده لمدار بایی رایی دیگه مو سید آباد یک دنه نایی است. پیش از او لمدار بایی مو یخ شیرت منه دیگه بوری طرف از اونه هاتم رسیدی میلاومش. اینی مین جایشه دیگه اینی ادرس هسته. نال موری بال بخیر. علامات دیگه لمدار بایی پلی سیتاپ شده. این مونومیز اینجا رمده اینی خود از نجور کرده دیزاین چیه و دیگه اینی سیتاپ از این هسته. اینی نامش هست. السلام علیکم. و علیکم سلام. نام شم چیز بود؟ نومان عباس. نومان عباس. امی سیلون شم مثال از چند ساله؟ ما منیزی فیلدی سیلون از 5 سال کار کردم دیگه کار از مزیت بله هیر کلر اوفیشال زیاد است. دیگه مطلب ایتر بله اید دیسکاونت میسکاونت؟ آن دیسکاونت خواستم و مردم را توخ کده کارمونه دیگه. اوکی دیگه مطلب دیگه کارا دیگه مطلب امی دیگه سوای سیلون نیگو چیز دیگه هم هسته یا؟ آنی در ٹیلنٹ خو زیاد است دیگه بس منی کویتا مردم این چیز را اکسپتد ندارد. همزو خاطر بس مو زیاد ٹیلنٹ خو رو شو نمونی اگر بودی مردم را نگاتیو مولا. اوکی اینال بوری دیگه طرف علمدار بایی شیرت مونه توخ کنی دیگه ای بیرار چطور جان؟ خو صحیح انشالله رزلت بس منی ازی ویدیو مشمول نشان. اوکی جور باش. اولی است معلوم شد دیگه. لمدار بایی دیگه ولنا کوڑا زده از او بعد دیگه انشالله لوکش نشان میدی. یک شاور کنه بس. لمدار بایی دیگه شاور گرفتم ده مویای شینتا مینگنین نال یک گین درایر شده بس توخ کنی که چی کار میشه. نومان بایی امی آخری فاینل ریزلت چیه؟ آنی نمی فاینل ریزلت چیه منی کراتین استریت کدی شاینر مو میکس کرده ده موی از اینا زدی دیگه موی از اینا کلو زیاد ریزه. هر بچه که مویای خو کراتین استریت مونه باید تابینیش یا تا کلش مویش باشد اونا را 100% ریزلت میلاومش نه که ده موی ریزه اینی فول 100% ریزلت. استیپ بای استیپ کٹینگ از اینا است بس
خودخواسته شوم نمونه کeratin استریت. اوکی. علمدار भाई چطوره؟ सही है? जबरदस्त. اوکی. فایبلن؟ जोर भाई खाना पर. सही है मेहरबानी लेगा. اوکی. خداحافظ ان شاء الله ملاقات next time. خداحافظ. از اونج دیگه فارغ شده دیگه البخیر رای طرف خانه یک شاور ماور کده خود معیدم نکرده دیگه خود معیدم نکرده دیگه گفتی بوری یک ایت که نکالا مالا پشته که چون ملاو میشی وقاص بایی هم ده چی اول وقاص بایی خب بخیر جان جور دام مبارک روزه نماز دیگه جوری شکر دوایت خاص مرد دیگه اینج تاکت خانی اجی مورسیکلی ممینجی بود جمنال بوری خانی اجی که داجی نام ملاو شونم باز ان شاء الله توخنی که دوستا کو جامون باشین دیگه قد متأخر بوری بال ما دیگه خانی اجی خینی فاینال لوک تو میتونین کالا دیگه ایدی دوستا باز مگم مبارک باشه تمام شما را عالم دیگه خانی اجی خو گفتی یک نان خورده دیگه بخیر موری طرفی اندوالا اگر اندوالا بود حالی مشت بجاش تو دیگه بعد اگر نشد پس صبح انشالله باشین دیگه قد متأخر جای دوستا دیگه خالی اول نید نان خوردی دیگه حالی که فیاض با ایلم داده اور نان خورده دیگه نال خبر نیم دیگه گو اندوال مشاهد باعث پس ما بد موری دیگه طرفی دیگه کاره فیاض چی اوالی ما خوب برارم شکر دوایت بگی دوستار عید مبارک عید مبارک باشه تمامیشم دیگه عیدی تمامی یک دیگه بدین خدا حافظ بچه مامایی مثلا نامش فیاض استانی اجیخ دیگه فارغ شدیم حالا ای دیگه تا اندوال ممده اور از این شاید بوم بوری دیگه خانی دیگه اندوال خو باشین دیگه قد متأخری اون اندوال ممده نزدیک شما دی چی اول علی خوب بخیر جان دایت مبارک روزه نماز قبول دیگه جوری جانتی جور بخیر شکر دوایت بوری بخیر دوستا دیگه علما دی خانه ایج نشود دیگه از اونج بچه دیگه کم لدو رفت بسیار شرشور بود اور نشان دادن نتونستم دیگه علم دیگه خانه گفتی کم آرام کنی خوا پرانیه شاوید بسیار لنبه 29 رفتدیم میته دیگه ویدیو اگر خوش اومده باشه لایک شیر لازمی کنین سابسکرایب از یادتون نره کوشش کن ویدیو رو پورا توخ کن دیگه بسیار خوب ویدیو من امزی روزی اول نید است دیگه من یه سیلون رفتی بسیار خوب تالنتد آدم است دیگه میته شما توخ کن دیگه صبح اینال چیکار کنی صبح دیگه انشالله زیادتر که دوستا دیگه سنوسن شما رو خاص کر سرکش نشان میدم باشید دیگه قد ما تاخیر ملاو میشه دیگه صبح گود نایت The next day السلام علیکم صبح بخیر دیگه امروز دیگه بخیر دوی میده تمام دوستا را دوباره میگم دوی مید مبارک باشه لوک میده تیار شده دیگه رئی دیگه بخیر برو که توخ کنی کجا بوری اور اندوالام تا کی بای دیگه کم ٹائم است اور هر کس دیگه که دوی اول ایده توخ کن دوی نه درم توخ کنین لایک کامنت لازمی کنین سابسکرایب از یادتون نره هر کس کی نکرده موری دیگه طرف دوستا باز میگم خوش آمدید میدم منیزی دویم روز نه بلاگ خو خانه ما دیگه خانی اندوال خو حسن اور اسنین چی اوالی حسن مشکل شما خوب بخیر بله دوستا ایگو پیغام چی پیغام بدم कौन है ये लोग कहाँ से आते हैं دوستا عید مبارک اسنین تو چی اوالی خوب شکر اسنین بای شما خوب شکر دوایشم بله دوستا ایگو پیغام دوستا رو پیغام دیگه عید مبارک دیگه جور باش عذاب کدین بلیزی نه برش دیگه انتظار انزی بنده پدی اینا لینی هم ده بخیر رئی مشی نی اندوال خود دیگه برش دی بخیر زونجی دی سرکش بوری به سرکش بسیار رشکش بود بعد ویدیو نتونستم دیگه اینا لئی دیگه که دیگه اندوالا بخیر نان خوردو ایگو هتل اگر رفتی مشمو نشان باشین دیگه که متأخر دوستا دیگه هم ده تاکه اونو دیگه وایه تلخانه رفته تاکه وایه بد رئی مشی عید مو عید دیگه اصل دیگه دیره دیگه ولی طيب دیگه
در منزل خود دیگه تازه رسیده بخیر تاکی دیگه اینال بوری درون بس کچم کب مگی علی بیرار دیگه در فوتو میگیره تو خین چی فوتو سکسی میگیره وای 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 علمدار بای برات یک دفعه سویت یعنی که یک شده تای شم داغنه نه نه ما دیگه جای دوستا خالی من خوردی دیگه بایلا امزوخ موی بچار این جاگا نمی از سره دا وردی این جاگا سره دو چلتا مکردی باید مو سره دو چلتا مکردی یه خوب ناجور گلوندر نان من خوردی دیگه بسیار مزدار بود کدما طیب بایی نان چطور لگید تو بود مزه بود خوب مزه نبود علمدار بایی اور علی زریاب اور علی نان من خوردی دیگه علم دی طرف خانی اندوال خوب بخیر دیگه زنج موری طرفی یعنی تا سرکش لگیده دیگه من یه سولی کرد موری ال طرف ازو جای دوستا خالی ما دیگه کدلی بایشتم جای دوستا خالی ارسلان بھائی مائی واپس جای دوستا خالی हल्का कुआ alhamdulillah Ismail bakai lado bazi ke dosta lado bazi na ताकि ना बाजी ना दिखा सरकश फारिग तो पुलिस आमा तमाम रही कर जय दोस्ता اما دیگه بخیر خانه دیگه زونج فارغ شدی بسیار شور بود دیگه او که زیاد ویدیو نتونستم بعد لدورم بردی دیگه بخیر اما کوفیرم زدی دیگه امید منم که ویدیو خوش مونده باشه باز موقع میدی تمام دوستا مبارک باشه لایک شیر کامنت لازمی کنین دیگه مو از طرف شما دیگه بلیز مایدی است سمجھو دیگه موری دیگه طرف خواو کدو کسی امید دیگه بخیر اگر شد خو ویدیو منو مگر نشد دیگه می اول نو دیم نید کوشش کن ویدیو رو پورا توخ کن دیگه بای بای